درود بر شما دوستان و همراهان کانال سرانه، لطفاً تا پایان این گزارش با ما همراه باشید. شهرهای مختلف ایران روز دوشنبه 28 شهریور 1401 19 سپتامبر 2022 شاهد گسترده ترین تظاهرات ضد حکومتی در 3 سال اخیر بود. تظاهراتی که بار دیگر حکومت جمهوری اسلامی را به لبه پرتگاه هل داده است. ملت نگاه کنید، با 2000 نفر کل خیابون بسته شده. بی وجوده، بیاین بیرون. بیاین این جمعیت بشه 50000 نفر، جمهوری اسلامی هیچ گویی نمیتونه بخوره. هزاران نفر در شهرهای مختلف ایران در اعتراض به قتل مهسا امینی، دختر 22 ساله اهل سقز، در اثر ضرب و شتم توسط گشت ارشاد به خیابان‌ها آمدند و علیه حکومت جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای شعار سر دادند. آخرین پیام هدف خود نظام. بسیاری از زنان شرکت کننده در اعتراضات حجاب از سر برداشته بودند. برخی از زنان معترض روسری هایشان را به نشانه اعتراض به آتش کشیدند. تفاوت مهم اعتراضات روز دوشنبه با اعتراضات پیشین آن بود که شعارهای معترضان بسیار رادیکالتر و تندتر بود و این بار بخش بزرگی از معترضان ضمن شعار سر دادن علیه علی خامنه‌ای خواستار پایان جمهوری اسلامی و حکومت دین بر کشور شدند. معترضان حتی پرچم جمهوری اسلامی را به آتش کشیدند. حالا خیابو کارگریم، حرومزاده ها گذشتگاور دادم، خامنه ای حرومزاده. یکی از دستاوردهای علی خامنه ای آن بوده که علاوه بر آن که موفق به کسب جایگاه منفورترین فرد در ایران شده، توانسته فرزندش را هم که تاکنون هیچ گونه سمت رسمی حکومتی نداشته به سوژه‌ای برای شعارهای ضد حکومتی تبدیل کند. نیروهای امنیتی در شهرهای مختلف ایران به سوی معترضان تیراندازی کردند. شدیدترین درگیری ها در استان کردستان بوده که در جریان آن 10 تن از معترضان توسط نیروهای امنیتی کشته و زخمی شدند. هموطنان گرامی، یه لحظه به من گوش بده، بعد هر کاری، هر اقدامی میخواین انجام بدین انجام بدین. همشهریان عزیز، هموطنان گرامی، من تقریباً به نیروهای حاضر در صحنه گوش بکنید. همشهریان عزیز گوش بکنید، خواستم قبل از هر اقدامی مواردی را به شما اعلام نمایم. ما اقتصادی به داشتن نظام شما را تحریک کرده، باعث اخلال در نظم شهر من شدید.
قبضه می کنن. داریم هم را ترک بکنید. به از این لحظه به بعد به شما اخطار می کنم. از این لحظه به بعد به شما اخطار می کنم. کسانش بخوان اخلال در نظر جامعه بشن یا نظم مردم را به اخلال بکشن با شدت مبادات خواهند شد. در این تحلیل تقرد و بذارید مقبولین نیرون سال کار خودش را انجام بده. گفته شده این صحنه مربوط به لحظه ای است که یک دختر 10 ساله در رشت با گلوله نیروهای امنیتی زخمی شده. البته مردم معترض با دست خالی در مکانهایی موفق به عقب راندن نیروهای امنیتی شدند. قرمز پوشی داره که داشتن چند نفری میزدن وسط افتادم اونو نجات دادم. یکی دوتا خوردم یه پسر بچه رو داشتن میزدن رفته از دست مامورا در آورده گرفتن زدنش. یه خانومی که حداقل 55 سال سنشه 60 سال توپ در پشت بشه پسیش باید کام بشه توپ در پشت بشه پسیش باید کام بشه. قتل مهسا امینی باعث ایجاد شکاف در میان مقامات حکومتی و حامیانشان هم شده. برخی از افرادی که در گذشته از حکومت جمهوری اسلامی حمایت می‌کردند امروز به آن پشت کرده و به جمع معترضان پیوستند. طرف صاحب موچریت همون که مثل من پای مکتب امام حسین مذاکره همون که من به غریب مردن مظلوم مردن تنها مردن امام حسین خون گریه کردیم خودمونو میکشیم واسه این که امام حسین تنامون. ولی امروز زنها مهسا مرد، امروز غریب مهسا مرد، امروز رقیه مهسا اونا به رقیه رحم کردن ولی این بیشرف ها به رقیه رحم نکردن. امروز امام حسین پدر مهسا امینیه. بچه ایتی ها اگه امروز نیاییم بیرون امروز نشی غم مثل بقیه کربلاه. اگه امروز نیاییم بیرون میشی کوفی، میشی لشکر معاویه، همونهایی که لعنت و نفرین بهشون میدادیم، همونهایی که واسه کارهایی که کرده خون گریه میکردیم. امروز نیایی بیرون اون دنیا نمیتونی تو روح امام حسین نگاه کنی. اما دستگاه سرکوب حکومت جمهوری اسلامی همزمان با دستگاه دروغ پراکنیش با شتاب کار میکند. یه عمر داری با من کار میکنیم، من اصلا اهل زیر رو گشتن نیستم، صادقانه با تون حرف میزنم میگم این بوده و انصافاً قصور تقصیر شما به جای من، شما به جای اون تیم چه تقصیری داشتن؟ کوچکترین ترنگولی هم زده نشدن. چرا مثلا باید اینطوری بشه؟ ولی یه انسان یا مشکل داشته یه اتفاق توی اون حادثه هم که برش اتفاق افتاده ما بهیار و پرستار رو مهم داشتیم، بلافاصله بالا سرش رسیدیم، عزیزان اورژانس بلافاصله بالا سرش رسیدن، کمتر از 7-8 دقیقه به بیمارستان رسوندنش. فیلم نیم ساعته شاید هم بیشتره. ما اون یه تیکه که ایشون بلند میشه میاد اعتراض شروع کنه و در حرفشو میزنه و اون حالت دارش پیشون میاد. مردم میگن شاید اون قبلش یه فرق کنه. نه تمام این فیلم ها ما قبلن هم گفتیم تمام این فیلم ها رو به خانوادش طولانی مدت از لحظه که میاد داخل پلیس امنیت تحقیق تا میاد بیرون داخل سالن تا اون لحظه برای خانوادهش کامل گذاشته. خب خانوادهش قبول نکردن اون فیلمو. خانوادهش اون فیلمو قبول نکردن سردار. These are just allegations and claims made by ابراهیم رئیسی در گفتگویی با شبکه CBS مدعی شده زنان ایرانی به صورت خودجوش حجاب بر سر می‌کنند و هیچ اجباری در این زمینه وجود ندارد. همزمان با پخش این اظهارات وقیحانه
یک گروه هکری اعلام کرده موفق شده تصاویر سیتی اسکن از جمجمه مهسا امینی را به دست بیاورد. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران صحت تصاویر را تایید کرده، اما مدعی شده این تصاویر شکستگی جمجمه را ثابت نمی کند، بلکه نشان می دهد مهسا پیشتر جراحی مغزی داشته. البته پزشکان مستقل با این نظر کاملا مخالفند. این تصاویر هرچند که کامل نیست، ولی کن به طور مشخص نشون میده که شکستگی در قاعده جمجمه استخوان پسسری صورت گرفته و بخشی از نسج مغز دچار خونریزی شده و همچنین در ریه، یکی از ریه ها اساساً بدون اکسیژن هست و یک ریه قلش در بدون اکسیژن هست، فقط بخشی از ریه در واقع میشه گفت دو سوم ریه راستش شاید اکسیژن داشته باشه. اینها همه نشون میده که همچنین خب در مغز شاهد ورم مغزی هستیم و اینها همه شواهد این هستش که در فاصله قبل از این گرفتن عکس ها یک در واقع شکستگی جدی صورت گرفته در جمجمه مهسا. حتی مسعود پزشکیان نمایندگی مجلس شورای اسلامی هم در شبکه خبر تایید کرده که مهسا کتک خورده و مرگ او بی دلیل نبوده. همه باید بیان پاسخ بدن، نه اینکه برن اون دختر رو بگیرن کتک بزنن و بعد مثلا برنامه درست بشه که جنازه شو تحویل بدیم، بعدم نیم شفاف سازی بکنیم، هی بگیم آقا اینجوری. از نظر پزشکی کدوم فرمودی؟ کدوم دختر فرمودی؟ همون خانم امینی رو. از نظر پزشکی من دیابت داشته باشم، فقط گزارش دریافت کردن از ایشون، گوش بده، من پزشکم دیگه، جراح قلبم، فوق تخصصم، کوپنی هم نیومدم بالا، در تمام دوره‌هات با اصطلاح خودم اومدم بالا و جزو رتبه های برتر کشورم بودم. از نظر علمی اینجوری نیست که همینجوری افتاد. حالا مگر اینکه آنالیزش پاره بشه. سپاس از همراهی شما. لطفاً فراموش نکنین سابسکرایب کنین، زنگ رو فشار بدین و کانال ما رو به دوستانتون هم معرفی کنین. حتماً کامنت بذارین یا کلید لایک یا دیسلایک رو بزنین. اگر هم دوست دارین از ما حمایت مالی کنین یا روی کلید ثانکس یا جوین که در زیر ویدیو هست کلیک کنین. ممنون از حمایت و همراهی شما.